نمونه ای هم از صنایع شخصیت سوم هم یاد بکنیم. میگه که من که باشم که وطن رخت وفایی تو کشم، دیده حمال کنم بار جفایی تو کشم. ملک الموت جفای تو ز من جان نبرد، چون به دل بار سرافل وفایی تو کشم. چه کند عرش که او غاشیه من نکشد، چون به جان غاشیه حکم و رضای تو کشم. نچشم ور بچشم باده ز دستی تو چشم، نکشم ور بکشم طعنه برای تو کشم. گر خورم باده ز جوی کفی دستی تو خورم، ور کشم سرمه ز خاک کفی پایی تو کشم. بوی جان آیدم از لب چون حدیثی تو کنم، شاخ عز رویدم از دل که بلایی تو کشم. اما دو بیت آخر از خیلی زیباست. میگه که به خدای ار تو بدین و خردم رای کنی، هر دو را گوش گرفته به سرایی تو کشم. ور تو با من به تن و جان و دلم صلح کنی، هر سه را رقص کنان پیش هوایی تو کشم. من خود از سنت عشق تو سنایی شده ام، من خود از سنت عشق تو سنایی شده ام، کی توانم که خط گرد سنایی تو کشم.